وسط یه ظهر گرم تابستونی دوستت بهت پیام میده که بلیت تئاتر بگیرم فردا شب بریم تئاتر شهر. تو هم که میدونی فلان بازیگر معروف توی اون تئاتر بازی کرده قبول میکنی و برای بار هزارم چک میکنی که کی برق میاد تا کولر لعنتی روشن بشه. توی همون گرمای زیاد ممکنه یهو به سرت بزنه که تئاتر تئاتر از کجا شروع شده؟ اصلا کلمش از کجا آمده؟ اصلا به چی میگیم تئاتر یا نمایش؟ البته ممکنه این سوالا ذهنتو درگیر نکنه، ولی خب اگه خواستی جوابشو بدونی تا آخر این ویدیو رو نگاه کن. سلام، من ماهیم. خیلی به کانال من خوش اومدین. توی این ویدیو میخوام راجع به مقدمه تاریخ تئاتر باتون صحبت کنم و کلا پاسخ بدم که نمایش چیه، چگونه به وجود اومده یا اصلا به چی میگیم نمایش. با من همراه باشین. توی ذهن ما تعریف نمایش گره خورده به یه صحنه بزرگ، موسیقی، نور، صحنه پردازی، بازیگر، گریم، لباس و خیلی چیزای پرزرق و برق دیگه‌ای که توی سالن‌های تئاتر الان میشه پیدا کرد. اما تعریف تئاتر خیلی ساده‌تر از این حرف است. در واقع ما به هر قسمتی از زندگی که یک یا چند نفر دارن با هم دیگه ارتباط برقرار میکنن، دارن برای هم دیگه چیزی رو تعریف میکنن یا یک احساسی رو دارن به اشتراک میذارن، میتونیم بگیم نمایش. و ما در واقع هر روز تماشاگر یک قسمتی از نمایش زندگی هستیم. مثلا مثل تصادف، دعوا، مراسم عروسی، مراسمات مذهبی، بازی بچه‌ها، مسابقات ورزشی و کلی اتفاقات دیگه که ما در اون لحظه نمیدونیم اما بازیگر یا تماشاگر یک اجرای واقعی هستیم. اما حالا این تئاتری که توی ذهن ماه، همونی که صحنه و بازیگر و نورپردازی و اینها داره، اون از کی و کجا شروع شده و به اینجا رسیده؟ انسان‌های اولیه در زمان باستان به تدریج برای چیزایی که نمیتونستن دلیل منطقی پیدا کنن، اونها رو به نیروهای ماورایی ربط میدادن و اونها رو یکی از منابع بقای خودشون میدونستن. بر اساس مرور زمان انسان‌ها به دنبال راه و روشی میرفتن که این نیروهای ماورایی رو جذب کنن و همینطور شروع کردن به داستان پردازی درباره اونها. به این صورت بود که قبیله‌ها آیین‌ها و اسطوره‌های خودشون رو ساختن. حالا آیین یا ریچوال در انگلیسی یعنی چی؟ به مجموعه رفتارها، حرکات و مراسمات تکرار شونده‌ای که اصولاً بار مذهبی و فرهنگی داره میگیم آیین. نیاکان ما این آیین یا مراسمات تکرار شونده رو برای جذب نیروهای ماورایی، طبیعت و خدایانشون استفاده میکردن. اصولاً این مراسمات و آیین‌ها همراه بوده با پوشیدن لباس‌های خاص، موسیقی، رقص و اجرای حرکات خاص. و خب ما میتونیم بگیم که نمایش در واقع ریشه گرفته از آیین. ولی حالا شاید بپرسیم چرا؟ مثلا فکر کن یکی از معروفترین و قدیمیترین آیین‌های بشری برای دیونیزوس یا همون خدای شراب، شور زندگی، باروری و خلاصه عشق و حال در یونان باستان بوده که مردم لباسهای خاص می‌پوشیدن، ماسک می‌زدن، آواز می‌خوندن، شراب می‌خوردن، راهپیمایی می‌کردن و از همه مهمتر راجع به این خدا داستان می‌گفتن. داستان، شعر، نمایشنامه که البته بعداً بهش می‌پردازیم، مسابقه میذاشتن، یه سری از این قصه ها رو که دیالوگ محور بوده میخوندن و اجرا میکردن و همه اینها برای مدح و ستایش خدای نسبتاً خیالیشون بوده. آیین البته فقط برای خدایان نبوده، برای طبیعت مثل برداشت محصول، بیشتر شدن بارون یا مثلا گذر مراحل زندگی مثل تولد، عروسی، تدفین هم
آیین بوده. یا مثلا مناسبت هایی که ما هنوزم جشن میگیریم مثل نوروز، کریسمس، هالووین، همه اینا همراه با یک سری حرکات و رفتارهای تکرار شونده‌ای که ما بهش میگیم آیین. پس میشه گفتش که خاستگاه تئاتر از اجرای مراسمات آیینی مذهبی، داستان پردازی، اسطوره‌گرایی و رویا پردازی ریشه گرفته. حالا اگه بخوایم تاریخی بهش نگاه کنیم، اولین ریشه های تئاتر رو میشه از نقشنگاره های مصر باستان از 2500 سال قبل از میلاد مسیح پیدا کرد. مصری ها مراسمات مذهبی پیچیده‌ای برای خدایانشون اجرا می‌کردن. مثلا یکی از این آیین‌ها برای اوزیریس، خدای زندگی و رستاخیز بود. اوزیریس توسط برادرش ست کشته میشه، بدنش تیکه تیکه میشه و در سراسر مصر پخش میشه. همسرش ایزیس به دنبال بدنش میره، هر تیکه رو جمع میکنه و اون رو دوباره زنده میکنه و فرزندشون هوروس با ست میجنگه و تاج و تخت رو پس میگیره. این نمایش آیینی مذهبی هر سال توی شهر آبیدوس تا سال 550 پیش از میلاد مسیح اجرا میشده و پاپیروس این نمایش یکی از قدیمی ترین متون نمایشی در جهانه. اما مهمتر از همه اینا، اگه بخوام بگم خود کلمه تئاتر از کجا اومده، باید بگم که منتظر قسمت بعدی این مجموعه یعنی تاریخ تئاتر در یونان باستان باشید. ممنون که تا آخر ویدیو رو تماشا کردین. من موهیم، دانشجوی دانشگاه پیزا در رشته هنرهای نمایشی و ارتباطات. منبع اصلی این مجموعه ویدیوها کتاب تاریخ تئاتر جهان نوشته اسکار برکت هست که بهتون پیشنهاد میکنم حتما اگه دوست داشتین بیشتر راجع به تاریخ تئاتر بدونین مطالعهش کنین. خیلی ممنون میشم که این ویدیو اگر به درد یکی از دوستانتون میخوره حتما براشون ارسال کنید و لایک و سابسکرایبتون نره. خداحافظ.